عرض میکنم. امروز ما در خدمت آقای ویکتور هستیم. ایشون در منطقه ولی در خیابان ساتیکوی و چهارراه بالباو و ساتیکوی بیش از 35 سال در سیم آفیس اینجا اتوشاپ بادی دارن و من میخوام با ایشون یه مقدار صحبت کنم و خودشون رو لطفاً بیشتر معرفی کنید. جناب ویکتور، میشه راجع به خودتون و سابقه کارتون بفرمایید؟ بله، چرا که نه. من ویکتور آیرپتیان هستم، در خدمت ایرانیای ما در منطقه ولی در حدود از سال 1980 تا امروز که بیش 35 سال در خدمت ایرانیامون هستیم. والا ما اسم بیزنس هم نیو سنچری آتو بادیه که سالهای سال صافکاری ماشین، شاسی کشی، رنگرزی و دیتیلینگ انجام میده. چه اتومبیل هایی رو این کار؟ پایی، ژاپنی کار. بله. بعد چه روزهایی از هفته یا چه ساعتی شما در دست هستید؟ ما هفته 5 روز باز هستیم، از 8 تا 5 بعد از ظهر، Monday to Friday. بله. شما ظاهراً هزینه حمل ماشین تصادفی رو از محل تصادف تا اینجا به عهده میگیرید؟ بله، ما خودمون تو تراک داریم. از سونی که اگه زنگ زدیم به ما مجانا تو میکنیم ماشین شما و مجانا یه ماشینی در اختیار شما میذاریم تا معلوم بشه. چه نوع بیمه هایی رو شما باشون کار میکنیم؟ ما با انواع بیمه ها کار میکنیم، هر بیمه هستن ما باشون کار میکنیم. خیلی ممنونم جناب ویکتور. ایشالله در آینده نزدیک باز خدمتتون میایم و اطلاعات بیشتری از شما میگیریم. خیلی ممنون. با عزت. مرسی.